السلام علیکم داملای عزیز و شیرین سخن. هر وقتی که در خانه کسیته های امر معروف شما را گوش می کردیم، پدری خدا رحمتی هم شما را بسیار دوست می داشت از برای لفظ شیرینتان و دائما به ما می گفت که یک بار او را به من از نزدیک شناس کنید تا که من با او هم صحبت شوم و رحمت باشی خود را به او اظهار نمایم. از بس که او بیمار بود، او را نصیب دیدار شما نکرده از دنیا گذشت. از شما خواهش و التماس می نمایم که در حق او دعا کنید. خدای مهربان این پدری که آرزوی دیدار ما کرده است و خواست است از صحبت ما چیزی برخوردار شود و ساعت اجل که بالای او آمده رسید، خدای مهربان روحش شاد و قبرش را پروردگار و پرنور بگردانی. آمین یا رب العالمین. سلام دوستو، بسیاری شما از پروستاتیت تقصی میکشیده. مرحمت برادرها، به شما توصیه میتونم پلناتسین کورس لیشینی برای پروستاتیت. انشالله که هم مردونگی به خود میکنه، هم چونین ژلانی هم خوبگی خوب میکنه، هم برای گرده معده قدر رودها به حد افکتیو نه. تریلیبوسماسین، دو دونه روغن خیلبا، یک تا قیصل هندی، دو پاچکا فیتو سویچا. غیر از این شرکت شفافارما برای شما هیجامه بپوز را پیشنهاد مینماید. کسانی که در شهر مسکو قرار دارد، هم رفته هیجامه کنند، هم داروهای خود را دسترس نماید. مرحمت. السلام علیکم داملا حاجی میرزا، من یکی از مخلصانی اشدی شما می باشم. پیش از سوال کردن از شما و از دیگر داملایان عذر می خواهم. یک سوال دارم. در محله ما، یعنی این کس بسیار نویسنده است، مقصد سوالش این است که در محله ما دو ملا یا یک ملای هست و مردم را به خیر و سخاوت دعوت میکنند و از فضیلت‌های خیر و سخاوت مردم اعلان میکنند، لیکن خودشان خیر و سخاوت نمیکنند. یعنی از شما عذرخواهی بسیار میکنم گفته و این را آرامانه به ما جواب گردانید. یعنی فرقی ندارد در نزد خیر و سخاوت چی ملا باشد چی غیر ملا باشد، همش یک نفری هستند در نزد پروردگار، مگر که خداوند اهل علم را، کسانی که علم دارند، کسانی که عالم هستند، آنها را پروردگار خود خبر میدهد که اینها را ما درجات خاصه دادگی هستیم. یعنی اینها البته به البته چگونه که خداوند میگوید قل هل یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون، آیا آن کسانی که عالم هستند و آن کسانی که عالم نیستند آیا در قدر و در قیمت برابر هستند؟ خدا میگوید نه، بلکه عالم ها درجه خاصه دارند. چگونه که در رفتی گپ ما و شما میگوییم پرهنر از بیهنر بالا نشیند عیب نیست، یعنی عالم همان شخص پرهنر است، لیکن اگر کدام عالم و کدام داملای اگر شرایط داشته باشد، اونم باید که برابر مردم چیکار کند؟ در خیر و سخاوت کوشش کند. این معنای را ندارد که اگر پیشوایی که علم داشته باشد و همه شرایط های زندگیش مهیا باشد، لیکن وی خیر و سخاوت نکند، این معنای را ندارد. باید که بیشتر باز عالم یا پیشوا باید که وی با خیرش زیادتر باشد، چگونه ای که به مردم خودش تبلیغ میکند. لیکن مادامی که اگر شرایطش نباشد وای ما و شما مجبور کردن نمیتونیم. و دیگر فضیلتی که پیشواها دارن این است که وقتی بر یک انسان یک بسم الله الرحمن الرحیم تعلیم دهد، از هزار خیر احسانی که دیگر شخصان انجام میدهند فضلش بالاتر است. وقتی یک عالم
اگر یک ساعت یا از او کمتر در بین مردم تبلیغ میکند و مردم به سوی خدا دعوت میکند، اگر تو ماه در راه خدا خیر احسان کنی به ثواب او برابر شدن میتونی. اینش هم باید ما و شما فراموش نکنیم. و دوم سوالی که کردن، در وقت امر معروف رفته ایستاده باشد نماز تحیه مسجد خواندن درست است یا نه؟ این نزد مذهب ابو حنیفه اگر در حالتی که پیشوا داملا امر معروف دارد تحیه مسجد خواندنش مکروه است، ممکن نیست. این امر معروف باید که اون چیکار کند؟ باید گوش اندازد. تحیه مسجد را نزد مذهب ابو حنیفه مستحب خواندن، گفتن مستحب است تحیه مسجد خواندن. یعنی شخص خواننده به سبب نخواندنش گناهگار نه، کشتار دوچار کرد، قیامت او چی می شود؟ به ما فهمانید. بابای حاجی، من از شما پرسیدنیم که در بین شام و عصر خوردن درست است یا نه؟ این را نوشته است مادر علم دیده. یعنی بین عصر و شام خوردن هیچ زلال ندارد. من ندیدم در یگان حدیث پیغمبری خدا یا یگان مسئله که بین عصر و شام خوردن ناجایز باشد. اگر شخصی را که نماز عصرش خواندگی باشد، برای وی خوردن بین عصر و شام هیچ زلال زیانی ندارد. اون بعضی مسئله هایی که مردم میگویند گویا که فرزند او از آب کوثر محروم می شود و دیگر مسئله هایی که میگویند، اینا هیچ اساس ندارند، اینا معنی هم ندارند. یعنی بین عصر و شام با طریق اولا جایز است که شما طعام خورین. و شخصی که مجبوری خودش را به قتل میرساند، هلاک میکند، حالی او چگونه است در اسلام؟ خداوند در قرآن در سوره نساء به ما و شما گوشزد میکند، خبر میدهد: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، ولا تقتلوا انفسکم ان الله کان بكم رحیما. خداوند امر میکند ای بندگان من، ای مردم، شما خودتان را به دست خودتان به قتل نرسانید. پروردگار شما برای شما رحیم و مهربان است. این امر الهی است که شما با دست خودتان را به قتل نرسانید. خدای شما با شما مهربان است. تو الکی یک جنایت صادر میکنی، امر پروردگار تا پایمال میکنی. خدا به تو میگوید خودت را به دست خودت قتل نکن، تو سخن پروردگار قبول نمیسازی، بلکه خودت به هلاکت میرسانی. از حساب چی؟ از حساب زندگی، از حساب مشکلات هایی که بالای شما می آید، از حساب دردی که شما را غم می دهد. باید انسان با صبر باشد، باید انسان با تحمل باشد. باید در هر یک مصیبتی که به سر او می آید، چه از جهت خانه‌داری است، چه از جهت بیماری است، چه از جهت زندگی او پیدا می شود، باید وی از این مصیبت ها فرار نکند، باید نگریزد، باید بلکه در اینها صبر کند. و خداوند همراه صابران است، او را خداوند اجر می دهد. اگر هر نفری را که این گونه زندگی های مشکل بالاش آید و وی خودش را به هلاکت رساند، پس این چی معنی پیدا می کند؟ امروز اکثریت مردم در مشقت از حساب یا از زنداریش است یا از حساب فرزندای ناخوبش است گرفتار هستند. و اینها اگر دستی با
قتل زنن، اینا همه در نزد پروردگار گناهکار می شوند. یک حدیثی را من برای شما الحال می خوانم، برای شخصانی که خودشان را با دست خودشان قتل میکنند. چند جوانها را اگر یاد داشته باشین، از حساب عشق، از حساب دختربازی خودشان را به هلاکت رساندند. چندین دختری دیگر هم از حساب آن که این جوان او را در نکاح خود ندر آورد، و هم خودش را به هلاکت رساندگی است در همین شهر ما و شما. كان في من قبلكم رجل به جرح فأخذ سكينا فحز بها يده فما رقى الدم حتى مات فقال الله بادرني عبدي بنفسي فحرمت عليه الجنة. پیغمبر خدا گفت که در امتهای پیشین، امتهایی که پیش از من گذشتند، یک نفری بود که یک جراحت در بدنش داشت، یک جراحت بود، یک زخم بود که وی غم میداد، دقت میداد، درد میکرد. این مرد به یک حالت آمد که دیگر طاقت کرده نتانست و کار در گرفت و همین شاهرگهایی که وجود دارد که در بین دست ما و شما رگهای کلانی که هست، همینها را میگه به کار برید تا که خونی او تیزتر براید و این مرد جانش از همین دنیا خلاص شود، از این درد خلاص شود. رسول اکرم گفتن وقتی که این مرد این عمل انجام داد، خداوند چی گفت؟ بادرنی عبدی فحرمت علیه الجنه. بنده من در حیات خودش رحم نکرد، بلکه خواست که پیش از مهلت از دنیا گذرد. از این خاطر من بر این گونه بنده ها جنت حرام گردانیدم. کسی که اگر خواهد که پیش از مهلت، پیش از ساعت اجلش، یعنی با مرگ الهی نه بلکه با دست خودش را به قتل میرساند، خداوند بر او وعده دارد فحرمت علیه الجنه، من حرام گردانیدم آن جنت جاودانی را، آن جنت پرناز و نعمت را برای این گونه بنده های ناشکر حرام گردانیدگی هستم. حیات این نعمت است. این نفس هایی که شما میکشید، این تن صحتی که شما دارید، اینا یک نعمت کلانی هستند. شما برای اندک معامله های دنیایی وقتی دستی به کشتار میزنید، دستی با قتل میزنید، خودتان هلاک میکنید، شما یعنی نفرت از نعمت پروردگار کردید. از این خاطر در هر معامله، در هر مصیبت شما صبر کننده باشید. انشاءالله هر یک میگوید پایان شب سیاه سفید است. هر یک مشکلات با آسانی دارد. فإن مع العسر یسرا إن مع العسر یسرا. خداوند در قرآن میگوید هر یک مشکلات برای خودش آسانی دارد، هر یک مشکلات برای خودش آسانی دارد. امروز اون معامله‌ای که بین زن داری، جنجالی که در عائلت داری، گفتی شاعر زندگی آینه بیش و کمیست، هر شب در آسمان ستاره نیست، در آسمان هر شب ستاره زار نیست. زندگی دوستان خدا را اگر ورق زنی، چی مشکلات بالای اونها بود، چی عذابهای اونها داشتند، چی زبان درازی های از جانب زنها میشنیدند. لیکن عزیزان ما و شما دستی به کشتار نزدند، بلکه اونها صبر کردند. و جوانها، من برای شما چندین بار خبر دادم، عشق ورزی نکنید. عاقبت عشق به نهایت سیاهی کلان دارد. شما به همه جنایت دست میزنید. السلام علیکم داملای شیرین سخن. در نماز خواندن سبحان ربی العظیم
و سبحان ربی الاعلا را از 3 بار زیاد خواندن جایز است یا نه؟ ما و شما وقتی که رکوع میکنیم سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، یا سجده میریم سبحان ربی الاعلا. پاک هستی تو ای پروردگار ما، چی بزرگ هستی ای پروردگار ما. ما وقتی این کلمات ها را که یاد میکنیم، اینها را کمترین تسبیح 3 بار است. یعنی اگر مبادا شخص امام باشد، برای قوم همین 3 بارش کفایت کننده است. چگونه پیغمبر خدا میگوید هر وقتایی که شما تنها گذار باشین فلیطول ما شاء، چند قدر دراز میگوی گفتن بگیر. 5 بار میگوی، 7 بار میگوی، 9 بار میگوی، 11 میگوی، 13 میگوی، یعنی عدد طاق تا چند باری را که سبحان ربی الاعلا میگوی، سبحان ربی العظیم میگوی. سر در سجده بمان، در سجدگاه چی دعایی که میکنی کردن بگیر، چی درخواستی که داری در حالت همون پیشانی را در بالای جای نماز ماندن، پیغمبر خدا گفتن یک موضع اجابت دعاست. وقتی آدم پیشانیش در سجدگاه میماند، سبحان ربی الاعلا را انجام میدهد و باز دیگر مناجات ها و دیگر طلبات هاش پیشنهاد میکند، خداوند وی قبول میکند. اگر شما تنها گذار باشین، در حالت امام باشین، از 3 بار زیاد نکنین. داملای محترم، مادر من بیمار است، با تیمم یا کج پهلو کتاب قرآن خواندن ممکن است یا نه؟ ممکن است. اگر کدام مادر یا پدری که بیمار باشد، نشسته نتواند، اگر در حالت کج پهلویی اگر قرآن خواند، با طریق اولاد درست است. زیرا که خداوند در قرآن میگوید لا یکلف الله نفسا الا وسعها، هیچ بنده را از قوتش دیده زیاد ما تکلیف نداریم. از بنده آن مقدار طلب داریم که قوت او را داشته باشد. بین ماه مبارک رمضان در 1 سال 1 بار می آید، لیکن خداوند میگوید وقتی شما مریض باشید بندگان من، روزه را بخورید تا وقتی که شما شفا یابید. بندگان من، اگر شما راستا نماز خواندن نمی توانید، نشسته نماز خوانید. نشسته نمی توانید، کج پهلو نماز خوانید. اینقدر سبکی های برای ما و شما وجود دارد. بنده من، مسافر می شوی، اگرچه با بهترین تکنیک های زمان می روی، هیچ مشکلات بالای تو نمی آید، حتی در بدنت عرق پیدا نمی شود. تو مسافر می شوی، روزه را بخور، جایز برای تو مسافر هستی. یعنی این گونه سبکی ها در دین اسلام ما و شما موجود است. از این خاطر هر مادر و پدری که چگونه که خدا را عبادت کرده می تواند عبادت کند، جایز است. السلام علیکم داملای شیرین زبان، من از شما خواهش میکنم که با این سوال من جواب دهید. در مسجد شخصی که زن ندارد پیش در آمدنش ممکن است یا نه؟ ممکن است. اگر شخصی که زن نداشته باشد لیکن عالم باشد و شخصی که زن دارد و مثل او علم ندارد، وای در نزد این شخص بی زن جایز نیست که پیش درآید. عالم همه وقت پیش می درآید، زن دارد ندارد باید که وای پیش درآید. زن داشتن در شرط امامتی داخل نمی شود. برای امام یعنی شرط های اساسی همین است که وای عالم فقه باشد، وای عالم فقه باشد، مسئله ها را فهمد. در داخل نماز باید که واجب از فرض جدا کرده تواند، سنت از واجب جدا کرده تواند. کدام عمل او سنت است، کدام عملش واجب است. با ترک این نماز فاسد می شود، مکروه می شود. این عمل مباح است، چی هست، اینها را فهمیدن لازم. این برای امام شرط است. برای من یک برادر اینجا سوال کرده است، اگر قاری قرآن در مسجد باشد و یک عالم در پیش باشد،
آیا قاری قرآن پیش می درآید یا عالم؟ عالم هزارها مرتبه از قاری قرآن بالاست درجهش. اگر 100 قاری قرآن در داخل مسجد باشد، یک عالم در پهلوشان باشد، عالم حق دارد پیش درآید. قاری قرآن اینها یک رکن نماز می دانند، فقط قرائت می کنند، لیکن عالم از همه رکنهای داخل نماز با خبر است. برای همین برای امام شرط همین است که باید که فرض و واجب و سنت و مستحب و مکروه و مباح و این عملها را داند. یعنی زن داشتن و نداشتن او در شرط امامتی داخل نمی شود. السلام علیکم داملای عزیز، من یکی از مخلصان اشدی شما. راست گپ من برای اولی که به مسجد شما قدم گذاشتم، هوس من به نماز جمع خانی دوچند و دهچند شد. از خدای متعال آرزو دارم که علم و دانش مهارت شما را با همه داملاهای مسجدهای جمع خانی دیگر نصیب گرداند و ما از امر معروف های آنها بهره‌ور شویم. راست گپ من در اداره دولتی کار میکنم. وقتی که به نماز جمعه رحکی میشوم، کار دیگری را بهانه کرده دروغ میگویم و به نماز جمعه میآیم. نمیدانم که این دروغ من گناهگار میشوم یا نه. سوال من به شما چنین است: من در یکی از امر معروف های شما شنیدم که 7 گناهی هست که آدمان از رحمت پروردگار بی نصیب میشوند. برای مثال با دست ریزاندن شهوت در حالت حیض، با زن خانه‌داری کردن یا به حیوان رسیدن. اگر بنده یکی از این گناه ها را در آوان جوانی از روی نافهمی کرده باشد، حالا پشیمان شده توبه کند، آیا از رحمت خداوند بی نصیب می شود یا نه؟ التماس جواب درست دهید. یعنی ما 7 گناه گفتیم که حدیث پیغمبر است که روز قیامت از رحمت پروردگار دور هستند. که چگونه که این برادر 3 گناه این یادآور شد. اگر این گناه ها را کدام از ما و شما در حالت جوانی کرده باشیم و امروز به سوی پروردگار بازگردیم و گوییم ای بار الهی، ای بار خدایا، ما هر گناهی که تا امروز کردیم از نافهمی بود، از جهل بود، از نادانی بود، امروز که فهمیدیم که این جنایت است، این گناه است، توبه به سوی تو کردیم. خدایا مرا ببخش. خداوند شما را میبخشد. رسول اکرم میگوید التائب من الذنب کمن ذنب له. توبه کننده از گناه مثل شخصی هست که گناه نکرده باشد. من دیروز در نماز عید به همه شما خبر دادم و در باب توبه کمی صحبت کردم. جوانای عزیز و برادرایی که امروز سن سال شما به 50 و 60 رسید و امروز قدم اولین به مسجد گذاشتین، شما از ملامت هیچ کس نترسید. خداوند شما را همچون بنده به درگاه خودش قبول کردگی است. اگرچه تا امروز تو عرق نوشیدی، اگرچه امروز تو صدها زنا را انجام دادی، اگرچه امروز تو دیگر گناه ها را صادر کردی، امروز که به مسجد آمدی، امروز که تو بالای جای نماز بر آمدی، خداوند همه گناه های تو را به نیکی ها مبدل کردگی است. این وعده پروردگار است. این حدیث پیغمبری خداست. التائب من الذنب کمن لا ذنب له. کسی گناه میکند، توبه میکند، خداوند توبه او را قبول میکند و این شخص مثل شخصی هست که گناه نکرده باشد. برای همین برادرای عزیز و پدرای مهربان، از همه شما خواهش میکنم، همون فرزند یا برادری که در پهلو میبینیش و تا دیروز وای عرق خور دیده بودی، تا دیروز وای زناکار دیده بودی، تا دیروز وای دروغگو دیده بودی، وای ملامت نکن، بلکه بگو بسیار خوش آمدی، خوش به حالت که 1 ساعت پیش آمدی، بسیار کاری نیک کردی. با این گونه صحبت ها ما باید دل وای به دست گیریم
نه اینکه وای ما و شما از مسجد گریزانیم. تا دیروز تو عرق نوش بودی، امروز باز تو نمازخوان شدی. خودت چی بودی؟ تاریخ خودت اگر ورق زنن از دیگ دهم سیاه است. خدا در قرآن میگه ولا تجسسوا، یکدیگر را جستجو نکنین، از تاریخ یکدیگر یادآور نشوین. اگر شما تاریخ حضرت عمر خوانین، به سوی خدا پناه طلب میکنین که چه عملهای نادرست کرده بودند. یکی خدا که هدایتش کرد، امروز 1.5 میلیارد مسلمان روی دنیا حضرت عمر میگویند. دحیه کلبی 60 سال پادشاهی کردند، میگوید 60 نبیره و دختری خودم به دست خودم قتل کردند. یکی خداوند بخشیدش. وقتی وی لا اله الا الله محمد رسول الله گفت، خداوند از کل گناههای او درگذشت. برای همین هر یک انسانی که توبه میکند به سوی خدا بازگشت دارد. من برای همه شما سخن خدا و پیغمبر اعلان میکنم که خداوند شما را بخشید. 10 سالی که تو گناه کردی، 10 سال تو نماز خواندی، 10 سال تو عبادت کردی. ناامید نشو، بلکه آمده از صحبت ها برخوردار شو. عبادت تا دوچند کن، آب چشم تا زیاد کن. و این دروغی که این برادر گفته است، برای آنی که در کار حکومت برای او یگان سختی نرسد، این من حتی از یک داملای کلان پرسان کردم. اون حضرت گفتن جایز است، جایز است که برای اگر نماز و اگر یگان دروغ استفاده برده و آمده نماز خواند. اگر چندی که مثال دروغ در حدیث های پیغمبر میگوید برای در حرب، یعنی در حالت جنگ، الحرب خدعتون گفت از پیغمبر، جنگ خودش فریب است. یعنی جاتا از اینجا ایواز میکنی، از اینجا ایواز میکنی برای دفاع کردن جان خود از دشمن. این هم یک نمود فریب است. این رسول اکرم اجازت دادند. و دیگر فریب، این دیگر دروغ جایز است اگر بین دو آدمی که قهری باشند. ما رفته پیشی او کس میگوییم که وی بسیار پشیمان شده است، حالان که وی پشیمان هم نشده است. ولی امروزه قهری های ما و شما برعکس تکبری دارند، فخر میکنند. اگر ما رفته از جانب اونها گوییم که وی پشیمان شده است، وی خودش را هر روز ملامت میکند که این چی کاری نامعقول بود، اگر این گونه از سخنهای دروغ هم استفاده بریم تا که دل وی نرم کنیم و اینها باز با یکدیگر آشنا شوند، این دروغ هم جایز است. و دروغ دیگری که جایز است، بین زن و شوهر اگر یعنی جدایی اگر پیدا شده باشد، اونها را باز برای یک جا کردن و زندگی اونها را مستحکم کردن. اگر ما دروغ هم که گوییم، پیش زن رویم گوییم که مرد پشیمان شده است، وای میگوید که کاش که یک بار دیگر باز زندگی کنم. و پیش شوهر رفته مثال از حساب زن گپ زنیم که زن تو هر روز گریان است و باز زندگی دوباره میخواهد. این گونه سخنهای دروغ هم اگر استفاده بریم برای یک جا شدن زندگی اینها هم جایز هستند. السلام علیکم داملا حاجی میرزا. داملای عزیز، همه آبادی مسجد از برکات شماست و ما نیز از 90 کیلومتر پیش شما می آییم و روز و شب در حق شما دعا میکنیم. یک سوال داریم. آیا در قبرستان اگر در پهلویت شخصی را بیارند و گور کنند، از او ضرر یا فایده هست یا نه؟ با احترام. آیا در قبرستان اگر در پهلویت شخصی را بیارند و گور کنند، از او ضرر یا فایده هست یا نه؟ با احترام مخلص شما. سوال دوم، به دعوت به خانه‌ای که صدقه کرده است رفتن چه خیل است؟ اگر ما و شما در گورستان
این سوال این برادر این است که در گوریستان اگر در پهلوی تو نفر را بیارن، آیا از حساب او همون همسایش عذاب یا راحت میبیند یا نه؟ در حدیث های پیغمبر میگذارد، در قصه ها هم میآید که از پیغمبر خدا این سوال کردن: ای پیغمبر خدا، اگر در قبرستان در پهلوی من یک شخص نیکی را، خوش اخلاقی را اگر آورده و گور کردن، آیا از او به من یگان فایده ای هست؟ رسول اکرم گفتند: آیا اگر وی زنده می شد و اگر همراه او تو یک جا بودی یا در همسایگی او زندگی می کردی، آیا از او به تو چیز فایده می رسید؟ گفتم بله، فایده می رسید. گفتند مادامی که اگر در حیاتت در پهلوی آدمی نیک باشی، در همسایگی آدمی نیک باشی، از او به تو فایده که رسد، در مردن هم انا همین احوال است. این اگر در پهلوی ما و شما نفری را خوابند که وی عالم است، وی شهید است، وی روزدار است، وی با نماز است، وی عبادت کننده است، خوش به حال ما و شما. لیکن اگر در پهلوی ما و شما نفری را خوابانند که خیلی بد اخلاق، بد گفتار، بد کردار و دیگر عملهای ناشایسته ای را در دنیا انجام داده باشد، ضرری او به همسایه‌اش میرسد. یکی از صالحان حکایت میکند، پیری او کس میگوید من این شاگرد خدا در خواب دیدم که خیلی احوالش بد، خیلی چهرهش زرد و گریان بود. وقتی که روز شد بسیار غمگین شدم که این شاگرد من احوالش خیلی بد است. وقتی از بین میگوید 3 روز گذشت، باز همین شاگرد خدا در خواب دیدم که این دفعه در یک باغزار چمنزار سیر و سیاحت میکرد. بسیار وقتش خوش بود. پرسان کردم ای دوستی خدا، 3 روز پیش من تو را در دیگر احوال دیدم، امروز احوالت خیلی نیک دیدم، چی سبب دارد؟ گفت در اصل وقتی که مرا در قبر خوابانیدن، بعضی عملهای نادرستی که من انجام دادم خدای خود غضبناک یافتم. لیکن 3 روز بعد در پهلوی من یک عالم را آورده خوابانیدند که خداوند از شفاعت این عالم 40 همسایه اطراف قبرستان شفاعت کرد. 40 نفر دیگر از عذاب الهی خلاص یافتند به حاضر شدن یک عالمی که در قبرستان خوابانیده شد. از این خاطر از همسایه قبر هم تأثیر برای ما و شما میرسد. ابوبکر وراقی را حکایت میکنند که گفته بود است به گوریستان از آن روزی که خوابم چنین در گریه و حال و تباهم. ابوبکر وراقی هزارها شاگرد داشتند، خدمت‌های شایسته در اسلام کردند. گفتند از آن روزی که در همین گوریستان پای قدم کردم، هیچگاه از گریه خالی نبودند. اینا استادش نقل میکند. وقتی پرسانش کردند چرا اینقدر گریه میکنی، تو اینقدر خدمت نشان داده هستی، اینقدر آدم پاکیزه بودی، وی گفته است به گوریستان از آن روزی که خوابم چنین در گریه و حال و تباهم، که هر مرده بیارن سوی گوریستان، ندارد 10 اون نور ایمان. از این گریه دارم، از این احوال من بد است که 10 نفری که میارم به گوریستان، هر کدامش که در قبر میگذارن خبر او اعلان میشد که این آدم ایمان نه آورده است. این عذاب من، این دهشت ها و این غم منم از حساب همین است که این بندگان خدا به ایمان به خانه آخرت خود سفر کرده ایستادند. و دیگر مسئله گور در اینجا صحبت شد. برادرای عزیز، در بالای قبرستان ها اسراف نکنید.
بالای گورستان ها در این سیمنت هایی که برده میریزین، مقبره هایی که شما میکنین، اینها از روی دستورات اسلامی جایز نیست. اینا در اسرافات میدرآید. اینا اسراف هستند. اسلام ضد اسراف است. اسراف نمیخواهد. اسرافکارها را دوست نمیدارد. باید که قبرستان های ما و شما، قبرهای ما و شما عادی باشند. برای نشانه میلش یگان سنگی را اگر برده گذاشتیم، در اون هم اینقدر آیه های کریمه می نویسند، بسم الله الرحمن الرحیم می نویسند، تاریخ سال می نویسند، شعرها می نویسند. اینها را ننویسید. اینها جایز نیستند. بالای قبرهاتون گچکاری نکنین. حدیث های پیغمبر است. بلکه می توانین در قبرستان هاتون درخت شینانین، قبرستان ها را به گلزارها مبدل کنین. قبرستان ها یک منظره های زیبایی شوند. اون گل های تر و تازه تسبیح مرده را میگویند. لیکن این مناره هایی که شما میکنین، اینقدر اسراف هایی که بالای گورستان ها میکنید، اینها را اسلام برای شما رخصت نمیدهد. شما گناهگار میشوین در این مبلغ هایی که در اون مقبره های بالای گورهاتون صرف میکنید. حضرت مولوی جنونی را خدا رحمت کند میگوید اگر گورت همه نقش و نگار است، چی سود پر در لحد گر اژدهار است. چی فایده دارد بالای قبرها را اینقدر نقش و نگار کردن وقتی که داخل قبر از اژدهار خالی نباشد؟ وقتی داخل قبر عذاب داشته باشد، این نقش و نگار به کی فایده دارد؟ برادرای عزیز و پدرای مهربان، همه شما آینده زیر قبر می روین. کاری کنین که داخل آباد کنین، بیرون آباد کردن هیچ معنی نداره. میلش از گورهای پدر و مادرهامون خبر میگیریم، اطرافهاش را تازه میکنیم، سبزگاری میکنیم، درخت میشینانیم، لکن عمارت نمیکنیم. عمارت جایز نیست. در مسئله ها من چندین بار خبر دادم که حتی اگر گورکنها در داخل قبر ساعتش فراموش کند، لباسش فراموش کند، یا بیل میکندگیش فراموش کند، اگرچه در اسلام قبر دوباره کندن جایز نیست، لیکن برای آن که این ساعت فراموش شده است، یا لباس فراموش شده است، یا بیل فراموش شده است که به این آدمهای زنده محتاجند، برای این اسلام رخصت میدهد که قبر دوباره کنین. ببینید در لحد غشت پخته ماندن مکروه است میگوید. برای چی؟ برای که به غشت پخته آدمای زنده محتاج هستند. یا اگر در لحد تخته مانی مکروه است میگوید. برای به تخته آدمای زنده محتاج هستند. برای مرده چی در کار اینها را؟ نکنید برادرای عزیز. اینا احترام پدر و مادر هم نشانه میدهد. شما در دنیا دعای پدر و مادر را گیرین، این بهتر است از او که بالای قبر او را اگر تو طلایی کنی. بسیاری فرزندها هست که پدر و مادر را در حیات ناخشنود میکنن، خفه از دنیا روانشان میکنن و بعدن چیکار میکنن؟ بعدن دیگر میبینی که هفته ها نان دادن، بعد بالای قبرهاشون دیگر میبینی که هر گونه نقش نگار دادن. وای به تو فایده نمیکنه. پدر و مادر در حیات دعاشو بگیر، در حیات با او معامله نیکن. این است بردی شما. و دوم، سوالی که این برادر ما کردن، به دعوت خانه‌ای که صدقه کرده باشد رفتن درست است یا نه؟ امروز انشاءالله من باوری کامل دارم که این مسئله خیلی حل خودش یافتگی است. اگرچند که در دوره‌های کمی چند سال پیش بعضی از شعارهای نادرست و بعضی از تبلیغهای نادرست وجود داشت که هر جایی که اگر صدقه را شنیدین یا نان را شنیدین حتمی روین. این دروغ است. صاحب 4 کتاب خدا رحمت کند میگوید اول آن باشد که مانندی مگس، مردی ناخوانده شود مهمان کس. هر کی او مهمان کس ناخوانده شد، نزد مردم خار و زار و رانده شد. آدمی ناخوانده گفته است حکم مگس دارد، حکم پشه را دارد.
پشه را بینین از این خانه به او خانه، از او خانه به او خانه حرکت میکند، عاقبت در یک خانه میزنن، نابودش میکنن. آدمی که دعوت نداشته باشد، آدمی که او را به سوی اون خانه نخوانده باشند، ترک کنین. این دروغ است که نانشون دیدیم باید که رفتن واجب باشد.